دوستای عزیزم، کانال آشپزی خودتون حتما حمایت کنید. لایک، کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. اون زنگوله رو هم بزنید تا ویدیوی خوشمزه بعدی رو از دست ندید. راستی اگه غذای پیشنهادی دارید حتما تو قسمت کامنت ها برام بنویسید تا در اولین فرصت با هم درست کنید و از آشپزی کردن لذت ببرید. مرسی که هستید.